به بحث اصلیمون برگردیم. شما میگید که نایاک بخشی از لابی جمهوری اسلامی در آمریکاست، بخش عمدشه. چطور به این نتیجه رسیدید که جمهوری اسلامی در آمریکای لابی داره؟ این ماجرا رو از اول واسه ما توضیح بدین. در سال 2005 یعنی 4 سال پیش جک ابراموف که یکی از مهمترین لابیست های واشنگتن بود و از قوی ترین ها تحت تعقیب قضایی قرار گرفت. یکی از بزرگترین افتضاحات مالی و سیاسی واشنگتن به مطبوعات کشید. جک ابراموف با چند تا از همدستانش دهها و شاید صدها میلیون دلار پول گرفته بودند، تقلب کرده بودند، لابی میکردن در واشنگتن، رشوه گرفته بودن و کارهای خلاف قانون میکردن. یعنی با همه احوال که لابی قانونیه، اینها کار خلاف هم میکردن، دزدی میکردن، رشوه میگرفتن. وقتی این داستان به مطبوعات کشید، من متوجه شدم که یکی از شریک‌های اصلی جک ابراموف شخصی است به نام باب نی. باب نی نماینده کنگره آمریکا از اوهایو بود، بسیار نماینده قدرتمندی بود و اون چیزی که برای من خیلی جالب بود این بود که باب نی رو من میشناختم. باب نی کسی بود که سالیان سال به نفع یک سیاست مماشات با جمهوری اسلامی فعالیت میکرد. کسی بود که همیشه میگفت باید با جمهوری اسلامی بیشتر دوست باشیم. برای همین من خیلی حساس شدم. وقتی که این پرونده رو دنبال کردم متوجه شدم که اتفاقا بخشی از رشوه‌گیری‌های باب نی مربوط میشه به رشوه‌ای که از 2 قاچاقچی مقیم لندن گرفته بوده که برای جمهوری اسلامی کار میکردن. اضافه بر اون من متوجه شدم که باب نی تا زمان دستگیریش یک مشاور جوان ایرانی داشته در کنار خودش، در صورتی که اصلا باب نی کارش سیاست خارجی نبوده. این که یک مشاور ایرانی در کنار خودش داشته باشه، به این میزانم طرفدار نزدیکی به جمهوری اسلامی باشه، برای من خیلی جالب بود. نام این دستیار یا مشاور تریتا پارسی بود، همونی که صحبت کردیم. ایشون رئیس شورای ملی آمریکایان ایرانی تباره. من همه اینها رو که کنار هم گذاشتم متوجه شدم که در سال 2002 و 2003 یعنی همون سالی که نایاک شروع به کار کرد، شورای ملی آمریکایان ایرانی تبار، متوجه شدم که 3 تا ماجرا یا داستان اتفاق افتاده که به نوعی با جمهوری اسلامی رابطه داشته. باب نی درش بوده، تریتا پارسی هم بوده در اونها و همین 3 مسئله بود که من دنبال کردم تا به شبکه لابی جمهوری اسلامی رسیدم. خب ماجرای اولی که فرمودید در سال 2002 بود. چطور رابطه باب نی و تریتا پارسی رو با این جریان شما فهمیدید، کشف کردید؟ بله ببینید، عرض کردم که یکی از بخش‌های پرونده باب نی که خودش هم اعتراف کرده، باب نی به زندان رفت، 2 سال و نیم به زندان محکوم شد، قبول کرد گناهان خودش رو. من جمله اون چیزی که پذیرفت همون رشوه‌گیری بود که از اون 2 قاچاقچی بود. در جریان اون رشوه‌گیری من متوجه شدم که یک لابیست بسیار معروف واشنگتن به نام روی کافی، ایشون هم دخالت داشته. بعدها متوجه شدم، پیدا کردم یک نامه‌ای رو که روی کافی در دفاع از خودش نوشته بود و در اون نامه نکات بسیار مهمه بود. روی کافی بسیار لابیست مهمیه، با خانواده بوش در تماس بوده، رابطه داشته، معاون تبلیغات انتخاباتی جورج بوش بوده در ایالت تگزاس موقعی که ایشون فرماندار بوده و رابطه خوبی با کاخ سفید داشته. برای همین من این نامه رو که نگاه کردم دیدم نکات به اصطلاح سوال برانگیز درش هست. داستان این نامه همینه که روی کافی در اون نامه نوشته بود که در سال 2002 یعنی همون موقعی که نایاک راه افتاد، یکی از همکلاسی‌های سابقش به نام داریوش بقایی که ایشون هم وکیله
بعد از حدود 25 سال به ایران رفته بوده، بعد از انقلاب نرفته بوده ایران، میره ایران و برمیگرده از ایران، به روی کافی تلفن میزنه، میگه که اوضاع ایران اینطور است و آنطور و باید تحریم ها از روی جمهوری اسلامی برداشته بشه. روی کافی میگه من دست داریوش بقایی رو گرفتم و با هم به نزد بابنی رفتیم. حالا من این تیکه رو از روی نامه خود روی کافی میخونم. میگه در اواسط سال 2002 یکی از همکلاسی های سابق من که یکی ایرانی به نام داریوش بقایی است که وکیل ساکن بیورلی هیلز در کالیفرنیا است، برای دیدار خانوادگی به ایران رفت. وی قبل از انقلاب با آمریکا آمده بود و تا کنون به کشورش باز نگشته بود. وی پس از بازگشت از ایران به من تلفن زد و تعریف کرد که چگونه اقتصاد ایران رونق گرفته، آمریکا دارد فرصت‌ها را از دست می‌دهد. وی همچنین گفت که ملایان با بهانه کردن تحریم‌های آمریکا علیه ایران برای رفتار خود یک توجیه پیدا کردند و بهترین کمک به مردم ایران برداشتن تحریم‌ها و بهبود روابط دو کشور است. من او را نزد بابنی بردم و ملاقات این دو که قرار بود 1 روز باشد 1.5 ساعت طول کشید که بیشتر به فارسی بود و آنان از احساسات عمیق خود در مورد آرزوهایشان برای مردم ایران با هم صحبت کردند. نتیجه آن شد که من، دی استفانو، بقایی و تریتا پارسی که یک ایرانی آمریکایی است تصمیم گرفتیم که یک کمیته فعالیت سیاسی با عضویت ایرانیان آمریکایی راه بیاندازیم که بتوانیم استراتژی خودمان که عادی سازی روابط بین ایران و آمریکاست را دنبال کنیم. ما 4 نفر با هم 9 ماه فعالیت کردیم تا این تشکل را راه اندازی کنیم. خب من اول توضیح بدم بابنی چند ماهی قبل از انقلاب در ایران بوده، فارسی بلد بوده. دومی که دی استفانو هم یه لابیست دیگه است که قبلا برای خود بابنی کار میکرده. خب من وقتی که نامه خوندم، بارها خوندم، اول از همه به خودم گفتم اینکه بابنی و داریوش بقایی راجع به احساسات عمیق خودشون برای مردم ایران صحبت کردن بیشتر به یک شوخی شبیه. کسی که به مردم خودش رحم نکرده و این میزان تقلب کرده، رشوه گرفته، یکی از فاسدترین سیاستمداران آمریکا بوده، یعنی بابنی، دلش به حال مردم ایران سوخته بود. سوال بعدی من این بود که راجع به چی صحبت کردن 1.5 ساعت که بعدش یک باره این دو لابیست به همراه داریوش بقایی 9 ماه شروع کردن کار بکنن که لابی بکنن. راجع به چی صحبت کردن؟ ولی اگر اینو نگاه بکنیم که همین دو لابیست چند ماه بعد از این داستان در یک رستورانی در واشنگتن، در حومه واشنگتن، جلسه لابیگری گذاشتن برای اعضای همین نایاک تریتا پارسی. خب برای من سوال برانگیز بود رابطه این صحبتایی که با هم کردن و فعالیتایی که کردن با نایاک، با این جلسه لابی چی بوده؟ یا اینکه چند ماه بعدش یه جلسه برای جمع‌آوری پول گذاشتن و خود بابنی هم بود. اما سوال اصلی من این بود که چطور شد 1 نفر از ایران اومد رفت سراغ یک لابیست در واشنگتن و داستان به بابنی و تریتا پارسی ختم شد. این داستان موقع مهمه. این سوال که چرا به بابنی ختم شد از اونجا اهمیت داره که ما داستان بعدی رو هم ببینیم.